درودی گرم و جوشان ما را بپذیرید. همزبانان همزمان دور و نزدیک، هواداران کلام ناب فارسی دری تاجیکی، اینک آمدیم به گفتار 74م شاهنامه بیزوال حکیم ابوالقاسم فردوسی در رویاروی جشن افتخاری ملتمان 35 سالگی استقلال دولت تاجیکان. آمدن سام به دیدار رستم، چو آگاهی آمد به سام دلیر، که شد پوری دستان به کردار شیر. کس اندر جهان کودکی نارسید، بدین شیرمردی و گردی ندید. بجنبید مر سام را دل ز جای، به دیدار آن کودک آمدش رای. سپه را به سالار لشکر سپرد، برفت و جهان دیدگان را ببرد. چو مهرش سوی پوری دستان کشید، سپه را سوی زابلستان کشید. چو دستان شد آگه بربسته کوس، ز لشکر زمین گشت چون آبنوس. خودی گرد و مهراب کابل خدای، پذیره شدن را نهادند رای. بزد مهره بر جام و برخاست غو، برآمد ز هر جا ده و دار و رو. یکی لشکر کوه تا کوه مرد، سپر در سپر بافته سرخ و زرد. خروشیدنی تازه اسپان و پیل، همه رفت آواز بر 5 میل. یکی ژنده پیل بیاراستند، بر او تخت زرین بپیراستند. نشست از بری تخت زر پوری زال، ابا قامتی سرو و با کتف و یال. به سر برش تاج و کمر برمیان، سپر پیش و در دست تیر و کمان. چو از دور سام یل او را بدید، سپه را درویه رده برکشید. فرود آمد از اسب مهراب و زال، بزرگان که بودند بسیار سال. یکایک نهادند سر بر زمین، ابر سام یل خواندند آفرین. چو گل چهره سام یل برشکفت، چو فرزند را دید با یال سفت. چو بر پیل بربرچه شیر دید، بخندید و شادان دلش بردمید. چنانش ابا پیل پیش آورید، نگه کرد و با تاج و تختش بدید. یکی آفرین کرد سام دلیر، که تهما خژب را بزی شاد دیر. ببوسید رستمش تخت ای شگفت، نیا را یکی نو ستایش گرفت. کی پهلوان جهان شاد باش، چو شاخ تویم من تو بنیاد باش. یکی بنده ام پهلوان سام را، نشایم خور و خواب و آرام را. همه اسب زین خواهم و درع خود، همه تیر پاوک فرستم درود. سری دشمنش را سوارم به پای، به فرمان داداری برتر خدای. به چهری تو ماند همه چهره ام، مگر چون تو باشد همه زهره ام. وزان پس فرود آمد از پیلی مست، سپهدار را بگرفت دستش به دست. همه بر سر و چشم او داد و بوس، فرو مانده بر جای پیلان و کوس. به گورابه آنگه نهادند روی، همه راه شادان و پرگفتگوی. همه کاخها تخت زرین نهاد،
نشستند و خوردند و بودند شاد. برآمد بر این بر یکا ماهیان، برنگ نبستند یک تن میان. همه خورد هر کس به آواز رود، همه گفت هر کس به شادی سرود. یکی گوشه تخت دستان نشست، دیگر سوی رستم عمود به دست. به پیش اندرون سام کیهان کشای، فرو هشته از تاج پر همای. بر رستم نیا در شگفت بیناند، برو هر زمان نام یزدان بخواند. بدان بازو و یال و آن قد و شاخ، میان چون قلم سینه و برفراخ. درانش چرانی هیونان ستبر، دلی شیر و پیروی ببر و هژبر. بدین خوب روی و بدین فر و یال، به گیتی نباشد کسو را همال. بزال آنگه گفت با صد نژاد، بپرس کسی را ندارد به یاد. که کودک ز پهلو برون آورند، بدین نیک و چاره چون آورند. به سیمرغ و بادا هزار آفرین، که ایزد ورا ره نمود اندرین. بدین شادمانی کنون می خوریم، به می جان اندوه را بیشکریم. سپنج است گیتی پر از آی و رو، کهن شد یکی دیگر آرند نو. به می دست بردند و مستان شدند، ز رستم سوی یاد دستان شدند. همه خورد و مهراب چندین نبید، که جز خویشتن را به گیتی ندید. همه گفت نندیشم از زال زر، نه از سام و از شاهی با تاج و فر. من و رستم و اسب شبدیز و تیغ، نیارد به ما سایه گسترد میغ. کنم زنده آیین ضحاک را، به پی مشک سارا کنم خاک را. بسازم کنون من ز بهرش صلیح، همه گفت چنین ز راهی مزیح. پر از خنده گشته لبی زال و سام، ز گفتار مهراب و دلشاد کام. سری ماه نو هرمز از مهر ماه، بدان تخت فرخنده بگزید راه. بسازید سام و برون شد بدر، یکی منزل زال شد با پدر. همه رفت بر پیل رستم دیژم، به پدرود کردن نیا را به هم. چنین گفت مر زال را که ای پسر، نگر تا نباشی جز از دادگر. به فرمان شاهان دل آراسته، خرد را گزین کرده برخاسته. هم از ساله بسته دو دست از بدی، همه روزه جسته رهی ایزدی. چنان داد که بر کس نماند جهان، یکی بایدت آشکار و نهان. بر این پند من باش و مگذر از این، بجز بر رهی راست مسپر زمین. که من در دل ایدون گمانم همه، که آید به تنگی زمانم همه. دو فرزند را کرد پدرود و گفت، کین پندها را نباید نهفت.